ارباب حلقه ها جزئیات جالبی درباره نازگل ها یا همون سواران سیاهپوش سارون پیدا کردن که خیلی جالبه. با کانال سارامون همراه باشید تا ببینیم این راز جالب چیه. تیم پیتر جکسون به بهترین شکل ممکن 9 سواره وحشتناک رو طراحی کرده بودن که بدون هیچ رحمی دنبال فرودو و حلقه یگانه بودن و حتی فرودو رو به صورت جدی زخم کردن. قبلا براتون نازگل ها رو معرفی کردم که اگر دوست داشتید میتونید ویدیوشو توی کانال ببینید. اما خب یه نکته جالب تو فیلم ها وجود داره که بعضی از تماشاگرای پردقت هم به اون پی نبردن، یعنی از چشمشون مخفی مونده. این مربوط میشه به چیزی که دور گردن اسب‌های نازگل بسته شده و خیلی‌ها به اون توجه نکردن. جزئیات جالب توجه نازگل ها نخستین بار توسط کاربرای ردیت به اشتراک گذاشته شد که نوشت تاکنون توجه کرده بودید که نازگل ها چشم سارون رو دور گردن اسب خود می‌بندند. سواران ترسناک سارون که همیشه مانند حیوانی وحشی و گرسنه به دنبال شکار هستند در جستجوی حلقه یگانه قدرتند و چشم سارون مانند یک قطب‌نما در قسمت جلوی گردن اسب‌هاشون قرار گرفته. بسیار از کاربرای دیگه همونطور که انتظار میرفت اعتراف کردن که تاکنون به چنین نکته ظریفی توجه نکرده بودن. یکی نوشت تا حالا به آن توجه نکرده بودم. ممنون که به این مورد اشاره کردی. واقعا شگفت‌انگیزه. یه نفر دیگه هم گفت خیلی جالبه. چشم سارون در کتاب‌های ارباب حلقه ها نماد و نشان قدرت در مردور محسوب میشه. درست مثل دست سپید سارون. ای کاش بیشتر از این جور موارد میدیدی. عده دیگه از کاربرا اشاره کردن که استفاده از نماد سارون روی گردن اسب‌ها نازگل ها رو ترسناک‌تر و مرموزتر میکنه. هرچی باشه نازگل ها یکی از عوامل ایجاد وحشت در میان دشمنان سارون محسوب میشن. البته این تنها یه مورد از تنها موردیه که نشون میده سگانه ارباب حلقه ها از پیتر جکسون شاهکار بی‌رقیبی در سینما بوده و همچنان شایسته تحسین و تقدیره. سازندگان این فیلم ها برای مدت های طولانی از جون خودشون مایه گذاشتن و پروژه مورد علاقه خودشون رو روانه سالن های سینما کردن و اینگونه دست به تاریخ سازی زدن. سریال جدید رینگ آف پاور یعنی حلقه‌های قدرت هم بدون شک طرفدارای خودشو داره و برای فصل سومش داره آماده میشه. چطور بود؟ سعی میکنم هر چند و یه بار نکات منفی و مثبت فیلم و سریال این مجموعه زیبا براتون ویدیو بسازم. شما هم اگر در این مورد کشفی داشتید حتما برام کامنت کنید. دوستتون دارم. خدافظ.